चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा। جاوید بابا، مامان بابا چه شده؟ بابا چرا حرف نمیزنی بابا؟ جاوید بابا برین کنار. چشماتو باز کن جاوید، بازشون کن. بابا تو رو خدا جاوید تو چت شده؟ خواهش جاوید بده بابا، کجا میبرینش؟ فکر کنم مریض اورژانسی داریم. آره بریم. زینب چی شد؟ نمیدونم خانه داشت میگفت قفسه سینم درد میکنه و بعدش یهو بیهوش شد. سائم کجاست؟ نمیدونم دخترم، نگران نباش. جاوید هیچیش نمیشه، بهت قول میدم. بابا بابا کمکش بله الان زنگ میزنم. عزیزم بیا مادر. مامان چی نمیشه دخترم، چی نمیشه دخترم. ویدا دخترم هیچیش نمیشه. عمو جان بابامون داخله، اگه برای سرش بیاد. نمیشه، نگران نباش، دارن درمانش میکنن. دخترم چرا غصه میخوری؟ چیزی نیست، الان زنگ میزنم. بله دکتر سلام. بله آره جاوید یه چیزی شده، نمیدونم، احتمالا شاید حمله قلبی باشه. بله من بیمارستانم، لطفا شما زود بیاین، من منتظرتونم. ممنونم. چرا دکتر نمیاد؟ چرا هیچ کس نیست؟ دارن میبیننش، بردنش داخل. لطفاً آروم باش، چیزی نیست. دکتر اومد. آقای دکتر بابام چطوره؟ بابای من خوب میشه مگه نه؟ اون بابای منه. ایشون حمله قلبی رو گذروندن. آقای دکتر اگه حمله قلبی داشته چرا تو اتاق عمل نمیبرینش؟ چرا تو این اتاق؟ حق با شماست. اول باید ACG بشن، بعدش میبرنشون اتاق عمل. نگران نباشید، همه چی درست میشه. آقای دکتر شما بابامو نجات میدین مگه نه؟ ببینید بهتره که شما دعا کنید، ایشالله اتفاقی نمیافته. مرخص میشم. بس دیگه دخترم گریه. ویدا دخترم هیچیش نمیشه عزیزم. جاوید دوباره خوب میشه، تو صبر بکن دیگه. خدا بزرگ دخترم، منم اینجا پیشتونم. نگران نباش دخترم، خدایا به داداشم سلامتی. جاوید زود خوب میشه، میاد پیشمون دخترم. مامان شما کار خیلی خوبی کردین که سائمو بیدار نکردین، وگرنه دادوغا راه مینداخت. دخترم فردا که بیدار بشه مطمئن باش که دادوغا راه میندازه. حالا کجا فردا مامان؟ فریحه اگه بلایی سر عمود بیاد چیکار کنم؟ نباید اتفاقی براش بیفته. مامان چرا همچین فکری میکنی؟ واسه اینکه اگه خدایی نکرده بلایی سر داداش جاوید بیاد، در کنار سایم باباتم زندگی رو واسمون زهر میکنه و همه نقشه هامون نقشه براب میشه. خدای من، در مهربونی تو هیچ شکی نیست. تو قادر به هر کاری هستی. بابای منو شفا بده. لطفاً بابامو خوب کن. همه دردا و ناراحتی‌ها و نگرانیاشو لطفاً به من بده.
بهش سلامتی بده. زندگی منم به اون بده. اما سلامتیشو برگردون. منو از این امتحان بیرون کن. منو از این رنج خلاص کن. خواهش میکنم. لطفاً دستای مهربونتو هیچ وقت از سرش دور نکن. خدایا لطفاً. دیگه نیازی نیست نگران باشین. خدا صداتون رو شنید. باباتون الان حالش خیلی خوبه. به زودی هم مرخص میشه. بیاین چند لحظه اینجا بشینیم. شما میدونین دکتر چی گفته؟ چرا داداش دچار حمله قلبی شده؟ قبلا هم فشار خون بالا داشته و حالا اینطوری شده. با اون بلایی که شما دوتا به سرش آوردین معلومه که دچار حمله قلبی هم میشه. میخواین به این تهمت بزنین؟ این تهمت نیست، واقعیته. نسیمه، من واقعا متاسفم که تو مسبب این کاری. یعنی تو هم یه آدم درو از آب در اومدی. در ظاهر خوب ولی در باطن یه زن حسود شدی. سعید آقا چی دارین میگین؟ شما در موردم اشتباه فکر میکنین، براتون سوء تفاهم شده. من چطور میتونم این کارو بکنم؟ من هر کاری کردم به خاطر خود ویدا بوده. تو اگه ویدا رو خیلی دوست داشتی آینده‌شو تو خونه خودت میساختی. بیرون دنبال شوهر نبودی براش. ها، در ضمن نسیمه، از خانوادم فقط همین داداشم برام مونده و بس. من نمیتونم اونو به خاطر این جور مسائل از دست بدم. ولی من مجبور بودم. من هر کاری کردم به خاطر محبتم نسبت به دخترم بوده. شما ناراحتی دخترتون رو نمیبینین؟ اونم از دیشب ناراحته. با این وضع بارداریش اگه چیزیش بشه چی؟ شما نگران اون نیستی؟ با فراز حرف زدم، همه چیزو بهم گفت. اون بهم گفت که مشکلی نیست. در ضمن بهم گفت زنموش و مزمل آدم‌های خیلی روشن فکری هستن. جای نگرانی نیست. راستی اون با پرواز فردا صبح برمیگرده. حالا مون مسئله فریحه. تو میدونی که اون خیلی برام عزیزه، خیلی. اون دختر منه. متوجه شدی؟ من میرم فعلا. دکتر دانیال، آزمایشه بابام که مشکلی نداره. اونطور که شما برای سلامتی باباتون دعا می‌کردین، مگه میشه مشکلی باشه؟ نتایج آزمایش‌های باباتون کاملا خوبه. درمانش فقط اینه که شما باید اونو خوشحال نگه دارین و از هر گونه استرس و نگرانی باید دور باش. متوجهین؟ و در کنار دعا داروهاش هم به موقع بدین. باشه حتما. انشالله خیلی زود خوب میشه. انشالله. راستی واسه خوشحال کردن ایشون وجود یه لبخند تر و تازه تو چهره شما خیلی مهمه.
خبری ازت نیست. من چند بار بهت زنگ زدم اما گوشیت خاموشه. به هم زنگ بزن. و در ضمن پسرم به آیزام زنگ بزن. اونم از دستت خیلی شاکی بود و زنداداش نفیسه هم ازت ناراحته. تو چرا بهشون سر نمیزنی؟ وقتتو خالی کن، امروز برو پیششون. حالا که دکتر شده فکر کرده چه خبره؟ چقدر مغرور شده؟ نه به هم زنگ میزنه نه میاد دیدنم. پیش خاله شهنازم ازش شکایت کردم، اما حالا به چه دردی خورد؟ خدا جون شما در حقم ظلم میکنین. همونقدر عشقی که نسبت به اون تو دلم انداختین، همونقدر تو دل اون نسبت به من مینداختین. بعدش هم کاشونم مثل من بیقرار بود و همش میومد پیشم. دانیال، خدایا قربونت برم. شما نمیذارین در حق من ظلم بشه. میدونستم. حالا دیگه چی میخوای؟ آبروی منو که جلوی همه بردی. آبرو برای من مهمتر از عشق صائم. من و تو از الان فقط یه پیونده، اونم این که فقط پسرم و دخترموییم. باید فراموشم کنی. ما اگه این کارو نکنم چی؟ مطمئن باش که جنازه‌مو میبینی. صائم؟ بله بابا. حالت خوبه پسرم؟ نه بابا. پسرم من میدونم که تو چه شرایط سختی هستی. شما برام بلیت بگیرین، من میخوام برم. من باید برم. پسرم آدم عاشق اینجوری باختشو قبول نمیکنه. بابا دیگه عشقی وجود نداره. اگه راهو عوض کنه چی؟ پس پسرم تو باید عشق رو راضی کنی. همین دست اونو بگیری و بری سفر، زندگی جدیدی باهاش شروع کنی. عزیزم من با جاوید حرف میزنم، بذار کمی حالش بهتر بشه. تو یه چند روزی ساکت بمون. حتی به مامانت این اطمینانو بده که تو اون کاریو میکنی که اون دلش میخواد. فهمیدی بابا؟ دوست نه پسر نازنینم، عزیز باباشه. ممنونم. دانیال پسرم، فکر کنم خیلی سر شلوغه. خیلی وقتی که اینجا نیومدی. نه زنمو، راستش دوره انترنم شروع شده، واسه همین وقت پیدا نمی‌کنم. مامان بهونه ایشونو شنیدی؟ پسرم وقتی دوره اینترنت تموم شد بازم به همون سر میزنی؟ حتما نمی‌چم. اون وقت که دیگه اصلا پیداش نمیشه. زنداداش شهناز میگفت واسه تخصص میخوای بری آمریکا؟ اینم خیلی خوبه، درست مثل سکندر ما. اول تخصصتو بگیر بعد کلینیکتو باز کن. درست میگم خاله جان، اما کلینیک نه، بیمارستان باز میکنیم و آیزام به من کمک میکنه. حتما، چرا که نه. 100%. آیزا دخترم،
چایی میوه چیزی بیار. نه خاله، نه نیازی نیست زحمت بکشین. من اصلا چای نمیخورم، ولی غذا میخورم. دانیل، من میرم تدارک ببینم. مرسی. زنده باشی پسرم. خدا عمرت بده. به خاطر من به زحمت افتادی. این چه حرفیه میزنین عمو؟ منم مثل پسرتونم. داداش جاوید شما استراحت کنید. انشالله زودتر بهتر بشین. ممنونم زن داداش. برم برای فراز چای درست کنم. نه خاله، من الان باید برم. از برگشتم حتما چای میخورم. خب منم میرم. حال فریح خیلی خوب نیست. بازم سر میزنم. اما من که محال اینطوری برم. میخوام چایمو حتما از دست دخترم بخورم. همینو بس. آره. داداش من براتون چای درست میکنم میارم. نه مامان، شما بشینید. من واسه عمو چای درست میکنم میارم. داداش سعید، من خیلی مدیونتونم. شما خیلی مراقبم بودین. ای بابا، این چه حرفای بی خودیه که داری میزنی؟ بین برادرها دیگه مدیونی وجود نداره. خدا یه داداشی مثل شما رو نصیب همه بکنه. ببین جاوید، دکتر از حرف زدن زیاد منعت کرده و این حرفای بیهوده و بیخودی رو که میزنی اصلا نباید به زبون بیاری. میدونی که برادر باید به برادرش کمک کنه. بس دیگه از این حرفا نزن باشه؟ آفرین. داداش یه چیزی بگم. حتما بگو. اگه من چیزیم شد لطفاً مراقب دخترم باش. جاوید، ویدا دختر منم هست. من چه نیازیه این حرفو بزنی آخه؟ اینو دیگه برای چی برداشتی؟ الان بهت میگم. چی کار میکنی؟ انداختیش؟ هیچی نمیافته. بذار کیکو بردارم. خب درشو ببند دیگه. اینو کجا میبری؟ خب آخه بابام دلش میخواد که کیک و شیرینی بخوره. اما دکتر بابای منو از خوردن شیرینی منع کرده. نه خیرم، شیرینی که برای خوشحالی بخوره ضرر نداره. و در ضمن بابام میخواد تو رو برام خواستگاری کنه. سائم برو جلوشونو بگیر. چرا؟ چون نمیخوام باهات ازدواج کنم. میدونم ازم ناراحتی، واسه همینم اینو میگی. آدم از نزدیکاش ناراحت میشه. زدی تو خال. منم از نزدیکاتم. من از خودت نیستم. خدایا شکرت. دل اینم از عشق من پر کردی. واقعا ممنونم خدا جون. خوشخیالی هم حدی داره. آقا من خوشخیالم، اما بابا هم دهن زنم و عمو رو شیرین میکنه. از خوشحالی رو ابره‌ای. اینا رو بیارشون دیگه. بفرما، دومادم اومد. بیا سائم، بیا پیش عمو جونت بشین. بشین پسرم. داداش این خواب همیشگیم بود، ولی میترسیدم که تعبیرش برعکس شه. حالا خدا رو 1000 بار شکر که
امروز خوابم درست تعبیر شد. برم پیش ویدا. نمیدونم کجامون. چرا چایی نیاورد؟ بفرما زنده داشت. دخترم هم با چایی اومد. اینجا بذار. در کنار کیک هم آورده. به به. مطمئنم این کیک و دخترم ویدا جان درست کرده. مگه نه؟ بله عمو جون. بیا عزیزم، بیا اینجا بشین. خب جاوید جان، روز جمعه خیلی مناسبه. روز جمعه؟ خانده داشت فقط 4 روز به جمعه مونده. خیلی عجله ای نیست. ویدا جان، تو که همین جوریش هم دختر من هستی. اما وقتی در مورد ازدواج صائم فکر می کردم، جلوی چشمم فقط چهره تو اومد دخترم. من فکر میکنم اونی که میتونه پسرمو واقعا خوشبخت بکنه فقط خودتویی. پس عزیزم، آیا این خواسته منو قبول میکنی بابا؟ بله عمو جان، هرچی شما و بابا صلاح بدونید. من فکر کنم تو آشپزخونه یه چیزی جا گذاشتم. با جاوید مبارک باشه. بیا این دهنتون رو شیرین کنین، وقت خوشیه. نمیدونم اون بالا چی جلسه ای تشکیل دادن. باباتم هنوز بر نگشته. حتما نشستن دارن ناهار میخورن. برای همین موندن. نه دخترم، غذا نمیخورن. فکر کنم یه خبرایی هست. مبارک همگی باشه. چی شده؟ خیلی خوشحال به نظر میایین. گوش کن نسیم، من بدون رضایت تو یه تصمیمی گرفتم. اما من مطمئنم و اعتماد دارم که تو نه تنها اون تصمیم رو قبول میکنی، بلکه درست مثل همیشه تو خوشحالی من شریک میشی. ببین سعید، من همیشه از خوشحالیتون خوشحال شدم. هیچ وقت با تصمیماتتون مخالفت نکردم. شما هر تصمیمی که گرفتین به روی 2 چشمام. بابا لطفاً برامون معما درست نکنین. بگین چه تصمیمی گرفتین. ببینید، من این تصمیم رو گرفتم که عقد صائم و ویدا رو همین جمعه برگزار کنم. چی؟ بابا تصمیم درستیه. بله. شما چطور میتونید تصمیم اشتباهی بگیرید؟ ببینم این چه شد؟ ها؟ نه، حتما کاری یادش اومده. عجب.
ببین من خیلی تلاش کردم که ازدواجمون رو یه خورده عقب بندازم، ولی چی کار کنم؟ عقدمونو که تو آسمونا بستن. حالا که بستن نمیشه کاریش کرد، درسته؟ ویدا من بهت گفته بودم که خیلی عاشقت هستم و اون عشقی که واقعی باشه به مقصدش میرسه. تو برای همیشه مال من میشی، ولی یه قولی بهم بده که فقط منو دوست داشته باشی، تمام عمرت فقط منو، و من تمام غم‌ها و نگرانی و پریشونیاتو به جونم میخرم. این قولو بهم میدی؟ نه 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 ویدا، نه ویدا، لطفاً گریه نکن. دیگه نباید اشکو تو چشمات ببینم. من بهت قول میدم نمیذارم چشمات اشکی بشه. همه چی درست میشه، بهت قول میدم. خواسته قلبیم بود که ویدا عروس خونم بشه. خداوندم منو به خواسته دلم رسوند. خدا رو شکر که به آرزوی دیرینم رسیدم. حالا فقط همین دعا رو دارم که پسرم خوش و خرم باشه. زود باش پسرم، حلقه عروس آینده تو دستش کن. دختر یه خانواده نجیب، چه پسر از خانواده خودش باشه چه غریبه، ازش هدیه رو قبول نمیکنه. تو دختر خوبی هستی و از خودمونی. ازت این توقع نداشتم. ببین ناراحت نشو. تو مثل دختر خودم میمونی. ببین اگه تو خواسته یا نخواسته داری رویای ازدواج با پسرم صائم و تو سرت میپرورونی، پس عزیز دلم اونو فقط رویا فرض کن و فراموشش کن. اینو بگیر. عزیزم چرا اینطوری نگاه میکنی؟ خوب ببین این همون انگشتره که تو یواشکی و پنهونی به ویدا داده بودی؟ و ویدا ناراحت شده بود و به من پسش داد؟ حالا دیگه ایرادی نداره. بگیر دستش کن. بیا پسرم خجالت نکش. اینو بگیر دستش کن. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे
तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से। तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। मैं फकत ज़ात हूँ, हर ज़माना है तू। इब्तिदा भी मेरी, इंतहा भी है तू। मेरी उम्मीद का हर सहारा है तू। मेरे गम के भंवर का किनारा है तू। तेरी हंसी तेरी खुशी मेरे लिए जन्नत यही। रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ। मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ। चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा। तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा। हर पल रहे साथ तेरा।